برنامه‌ریزی می‌کنم ورزش کنم، پیاده‌روی کنم و حداقل روزی نیم ساعت فعالیت ورزشی داشته باشم. اما یه مدت که ادامه میدم دیگه نمیتونم. میام رژیم غذایی رو رعایت کنم، یه سری از مواد غذایی که برای بدنم مفیده رو توی رژیم غذاییم بیارم، اما باز بعد از یه مدت دوباره روز از نو روزی از نو. احتمالاً برای خیلی از شما هم مثل من اتفاق افتاده، به خاطر اینکه ما خونه‌داری درگیر بچه و زندگی هستیم و شاید نتونیم به طور مکرر ورزش کنیم و یه رژیم غذایی مناسب داشته باشیم. اینجاست که با مرور زمان و با گذشت روزها متوجه میشیم که دچار خستگی هستیم، دچار کمبود انرژی هستیم، دچار خشکی پوست و ریزش مو میشیم که این نشون دهنده اینه که کم کم بدنمون دچار کمبود یه سری از ویتامین ها شده که ما باید هر چه سریعتر صدای بدنمون رو بشنویم و به دادش برسیم. که بهتره حتما در مرحله اول زیر نظر پزشک برین آزمایش کلی بدین تا ببینیم که بدنمون چه ویتامینایی رو کم داره. با من تا آخر ویدیو همراه باشیم. میخوام بهتون بگم که بدن ما خانم‌ها به چه ویتامینایی در روز نیاز داره و از چه مواد غذایی میتونیم ویتامین‌ها رو دریافت کنیم. سلام دوستان، نازنین هستم و به کانال من خوش اومدین. امروز میخوام در مورد ویتامینایی که خیلی برای خانم‌ها ضروریه صحبت بکنم که با مصرفشون میتونیم خیلی حال بهتری داشته باشیم، خیلی زندگی سالم‌تر و سرحال‌تری داشته باشیم. اولین ویتامینی که میخوام در موردش صحبت کنم ویتامین دیه. همونجوری که میدونیم خیلی از خانوما، به خصوص خانومای ایرانی، به خاطر نوع پوششی که داریم نمیتونیم خیلی در معرض نور خورشید قرار بگیریم و اکثریت هر کسی که من دیدم دور و بر خودم دچار کمبود ویتامین دی هسته. حالا این چطوری مشخص میشه؟ نشونهایی که توی بدن وجود داره یکیش اینه که مثلا دچار خستگی میشه، بی‌حوصله و بی انرژی میشین، دچار کسالت و درد عضلات میشین. یعنی یه جوری هستی که اصلا دلت نمیخواد از جات بلند شی. این یکی از نشونه‌های کمبود ویتامین دی. حالا باید برای اینکه ویتامین دی بدنمون رو جبران بکنیم چیکار بکنیم؟ منبع اصلی ویتامین دی همونجوری که همتون میدونین نور خورشیده. اگه جایی دارید خونتون مثل بالکن، تراس، نمیدونم پشت بوم یا هر جای دیگه که میتونید در معرض نور خورشید باشین، بهتره که در روز تقریبا 10 الی 15 دقیقه به طوری که پاهاتون از زانو به پایین و دستتون از آرنج به پایین در معرض نور خورشید باشه، بریم از نور خورشید استفاده بکنید که منبع اصلی ویتامین دیه. ولی خب اگه شرایطو نداریم میتونیم از این مواد غذایی که در طول روز هم میتونیم ازشون استفاده بکنیم ویتامین دی بدنتون رو دریافت بکنین، مثل ماهیای پرشر، مثل ماهیای سالمون، قارچ و شیر سویا و میگو. اینا همه منبع ویتامین دی هستن که میتونید تو برنامه غذاییتون این مواد غذایی رو جا بدید. در مرحله آخر باید چیکار بکنیم؟ در مرحله آخر بعد از انجام آزمایشی که توسط پزشک انجام میشه و حتما زیر نظر پزشک متخصص، میتونین از مکملای ویتامین دی که در 2 دوز توی داروخونه ها میتونین تهیه بکنین استفاده بکنین و ویتامین دی که بدنتون نیاز داره رو بهش برسونید. ویتامین بعدی که میخوام در موردش صحبت کنم ویتامین B12 که کمبودش در بدن خانم‌ها باعث بروز یه سری علائم مثل سوزن شدن پاها، مشکلات گوارشی مثل یبوست، عدم تمرکز کافی، بی‌حوصلگی و خیلی از علائم دیگه میشه که نشون دهنده اینه که ویتامین B12 تو بدنتون سطحش کم شده. که بازم تاکید میکنم حتما باید برین زیر نظر پزشک آزمایش‌های مربوطه رو بدین و ببینین که اگه ویتامین B12 تون مقدارش اومده پایین از مکمل‌های ویتامین B12 استفاده بکنین. حالا اگه نخوایم که مثلا برین آزمایش بدین و مکمل استفاده بکنین، میتونید از این سری مواد غذایی که به طور طبیعی ویتامین B12 دارن استفاده کنین. این مواد غذایی مثل گوشت قرمز، گوشت سفید، لبنیات، حبوبات مثل عدس و لوبیا سفید و خیلی از مواد غذایی که شما میتونید با یه سرچ ساده تو گوگل ببینید که چه مواد غذایی هستن استفاده بکنید و حتما تو برنامه غذاییتون این مواد غذایی رو جا بدید. یکی دیگه از ویتامین هایی که کمبودش تو بدن باعث بروز یه سری مشکلات میشه ویتامین C. کمبود ویتامین C که تو بدن باعث میشه که شما دچار مشکلات گوارشی بشین، مشکلات ضعف سیستم ایمنی، خونریزی لثه، تورم لثه، خشکی و شکرندگی مو و خیلی از علائم دیگه نشون دهنده اینه که سطح ویتامین C توی بدنتون کمه. خوشبختانه ویتامین C تو خیلی از سبزیجات و مواد غذایی که تو اطراف ماه به طور فراوان پیدا میشه. مثلا فلفل دلمه سرشار از ویتامین C و من بهتون توصیه میکنم که حتما کنار غذاتون از فلفل دلمه استفاده بکنید. توت سیاه، کیوی، پرتقال، لیمو، اینا همه منبع ویتامین C که بازم میتونیم برید گوگل سرچ کنیم و بقیه موادی که ویتامین C دارن رو پیدا کنیم.
اگه سطح ویتامین C بدنتون خیلی پایینه بازم میتونین به زیر نظر پزشک آزمایش بدین و اون وقت بعد از تایید پزشک میتونین از قرصای جوشان که تو خیلی از داروخونه‌ها هست استفاده بکنیم یا از مکملایی که به صورت قرصه و در مواردی که خیلی دیگه اوضاع خرابه میتونین از آمپول ویتامین C استفاده کنین. همونجوری که میدونین ویتامین C خیلی به درمان سرماخوردگی و آنفولانزا هم کمک میکنه. پس بهتون توصیه میکنم که حتما این مواد غذایی رو توی رژیم غذاییتون رعایت کنید تا دچار کمبود ویتامین C نشین. یکی از ویتامینایی که شاید خیلی کمتر راجع بهش صحبت شده باشه ویتامین E. حالا ویتامین E چیکار میکنه؟ کمک میکنه که سیستم ایمنیمون قوی بشه. به کنترل قند و دیابت کمک میکنه. به بهتر شدن پوست و مو و به سلامت پوست و مو کمک میکنه. برای اونایی که ورزش میکنن به رشد عضلاتشون کمک میکنه و برای تنظیم هورمون‌های زن ما خیلی موثره. در مورد مصرف ویتامین ای باید این نکته رو بگم که اصلا و به هیچ عنوان به صورت خودسرانه این ویتامین رو مصرف نکنه، چون مصرف بیش از حد نیاز بدن باعث وجود یه سری مشکلات و عوارضی میشه توی بدنتون. حتما بعد از انجام آزمایش و زیر نظر پزشک از مکمل‌های ویتامین ای استفاده بکنید. ویتامین ای توی دونه انار، تخم آفتابگردان، آووکادو، زیتون، روغن زیتون، اسفناج، بروکلی و خیلی از مواد غذایی دیگه هست که بهتر قبل از استفاده از مکمل‌ها این مواد غذایی رو توی رژیم غذاییمون جا بدیم تا بدنمون ویتامینی مورد نیازش رو تامین بکنه. خیلی از ما خانوما اکثریتمون با کمبود آهن مواجهیم، یعنی خیلیامون دچار کمخونی هستیم. البته باید اینم بگم که کمخونی مدل‌های مختلف داره. یه سری آهن بدنشون کمه، یه سری کمخونیشون به خاطر کمبود بلبلای قرمزه و کلی انواع مختلف داره. کمبود آهن هم حتما بعد از انجام آزمایش تو بدنتون مشخص میشه. کمبود آهن باعث میشه که دچار خستگی بشین، پوست رنگ پریده داشته باشین، بی‌حوصله و بی انرژی بشین، دچار ضعف، سرگیجه و خیلی از مشکلات دیگه میشه. آهن به صورت طبیعی تو خیلی از مواد غذایی که در اطرافمون وجود داره، مثل اسفناج، گوشت قرمز، جگر گوسفند، آووکادو، حبوبات مثل عدس و خیلی از چیزهای دیگه که بازم میتونیم برین خودتون سرچ بکنین و پیدا بکنین، سرشار از آهنه و خیلی راحت میتونیم با یه خورده اصلاح رژیم غذایی آهن مورد نیاز بدنمون رعایت کنیم. یه سری از افراد بیشتر در معرض کمبود آهن قرار میگیرن: خانمای باردار، گیاهخواران، بچه‌ها، اونایی که به صورت مکرر میرن خون اهدا میکنن، اونایی که دچار مشکلات کلیوی و دیالیز میشن، اینا بیشتر در معرض کمبود آهن هستن. پس حتما مراقب خودشون باشن و زیر نظر پزشک از مکمل‌های آهن و مواد غذایی که آهن داره استفاده کنن. مورد بعدی که میخوام راجع بهش صحبت کنم کلسیومه. مخصوصا وقتی که سنمون بالا میره کمبود کلسیوم بیشتر توی بدن خودشون نشون میده. حالا به چه صورت؟ به صورت اینکه احساس میکنین که همیشه دچار درد عضلاتی، قسمت ران و قسمت ساق پاتون درد میکنه، این مقدار که راه میرید خسته میشین، دچار ریزش موی شدید شدین، دندوناتون خیلی راحت میشکنه. اینا همه نشون دهنده اینه که شما دچار کمبود کلسیوم تو بدنتون هستید. وقتی که به این شرایط دچار شدین حالا باید چیکار بکنید؟ باید برین حتما پیش پزشک متخصص، آزمایش‌های مربوطه رو انجام بدین و اگه واقعا بدنتون دچار کمبود کلسیومه از مکمل‌های کلسیوم هر چه سریعتر استفاده بکنین، چون هر چقدر که سنتون بالاتر بره ممکنه که اوضاع وخیم‌تر بشه، دچار پوکی استخوان و خیلی از مشکلات دیگه بشین. پس حتما کمبود کلسیوم تو بدنتون رو جدی بگیرید. اگه سنتون هنوز کم و دچار کمبود کلسیوم نشدین، بهتره از همین الان این مواد غذایی رو که میگم تو رژیم غذاییتون جای بدید که دچار کمبود کلسیوم نشین. این مواد غذایی مثل لبنیات، پنیر، شیر، دوغ، ماهی، سبزیجاتی که رنگ تیره دارن مثل کلم بروکلی و اسفناج و خیلی از چیزهای دیگه کلسیوم دارن که میتونین حتما ازشون استفاده کنین تا کلسیوم مورد نیاز بدنتون رو دریافت کنید. در آخر میخوام بهتون بگم اگه میخوای یه بدن قوی و سرحال داشته باشی حتما روزی نیم ساعت ورزش کن. شاید سخت باشه که بخوایم ورزش کنیم، رژیم غذاییمون رو رعایت بکنیم، اما با قدم‌های کوچیک میتونیم روتین زندگیمون رو عوض کنیم. اون وقت میبینیم که چقدر زندگی سرحال‌تر، شاداب‌تر و حال بهتری داریم. بهتون پیشنهاد می‌کنم که حتما ورزش کنیم. بعضی مواد غذایی که گفتم حتما تو رژیم غذاییتون استفاده بکنیم. اون وقت خودتون تغییرات تو زندگیتون می‌بینید. و اگه میخواد از مکمل‌ها استفاده کنین تاکید میکنم که حتما اول آزمایش برین و زیر نظر پزشک از این مکمل‌ها استفاده کنین که خدای نکرده مشکلی براتون به وجود نیاد. مرسی که تا آخر ویدیو همراه من بودین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.